در این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه خمیر خشک رو به شما یاد بدم. خمیر خشک یکی از اساسی ترین خمیرهای ماست که کاربرد زیادی داره. اول تخم مرغ و قاطی میریزیم و بعد شکر رو با آن اضافه میکنیم. به این نوع خمیر گرفتن میگن خمیر خشک آبدار. یا به عبارتی خمیر خشک خیس. بعد بهش بستنی اضافه میکنیم. بعضی از جاها بستنی استفاده میکنن، بعضی از جاها شیر استفاده میکنن. جفتشون هم یه کارایی داره. بستنی یه خوراک بهتری میده و یه ثعلبی که توی بستنی هست به عنوان نگهدارنده خمیرم میشه گفت استفاده میکنه. مایمون رو میبندیم به دستگاه و میندازیم دنده یک تا میکس کنه و توی این مدت که مایمون میخواد حاضر بشه روغن و آرد و شکرمون رو در خمیرگیر میریزیم تا افت کنه. خب دوستان، روغن، آرد، شیر خشک، بقیه وسایلش هم میریزیم داخل خمیرگیر. توی تابستون چون معمولا روغنامون نرم میشن، به خاطر همون یه شب قبل ما آرد رو میذاریم داخل فریزر که آردمون قشنگ خنک بشه. بعد آرد خنک دستش میدیم تا روغنمون هم جمع بکنه، روغنمون هم سر حال بیاد. اگه روغن رو بذاریم داخل یخچال گوله گوله میشه. به خاطر همون اگه آردمون رو بذاریم خیلی بهتر میتونیم جواب بگیریم. و اینم شیر خشکمون. میذاریم بزنه، شیر خشک رو بخوره. بعد اون نصف آردم بهش اضافه میکنیم. بعد نصف آرد که زد مابقی آرد رو آخر اضافه میکنیم. نصف آردمونم بهش اضافه کنیم. اجازه میدیم تا پوچ کنه. بعد پوچ کردن نصف دیگه آردو بهش اضافه کنیم. خمیر خشکمون ماشین زد، حاضر کرد، پوکه. الان مایه شربتی که میکسر زده حاضر کرده اون رو بهش اضافه میکنیم. بذار پشتشو بذار اون بر. اینه که به دستگاه میبندیم، شکرش اینا قشنگ میزنه با تخم مرغ و بستنی اینا آب میشه. بعد میاریم خالیش میکنیم. خب مایمون رو که ریختیم دوباره دستگاه رو روشن میکنیم تا شربتش به خورد خمیر بره. تو این مرحله نباید بذاریم دستگاه زیاد بزنه. یه مقدار آبدار خمیر رو برمیداریم، یعنی آبش نباید زیادی به خوردش بره، در حدی که فقط با هم قاطی بشه. بعد اینکه دستگاه رو خاموش کردیم، خمیرمون حاضر شد، خالی میکنیم توی ظرفامون. بعد یه شب داخل یخچال استراحت میدیم، هم خمیرمون خنک بشه و هم یه شب استراحت کرده باشه. بعد اون میاریم استفاده میکنیم. تقریبا خمیرمون آماده شد. ببینید هنوز
آب مایمون روی خمیر موجود. این حالت بسشه. یه خالی میکنم.